درود دوستان عزیزم، میخواستم شعر قرائت کنم درباره دشمنان ملت تاجیک، درباره خائنان وطن، درباره بی‌شرف، بی‌ناموس، بی‌وجدان، ناخلفان. ای خائنی دور از وطن، دایم تو گویی ما و من، از ملک دور قر میزنی مانند یک زاغ و زغن. دایم سخن بازی کنی، با دوم شعر بازی کنی، با لق و پک بیهوده خود را ز خود راضی کنی. جایی تو نیست در این وطن، شرمنده بین مرد و زن. مکرت چو مکر ابلیس است، ای خود ستا و لاف زن. ما نسل پاک آریان، جمع آمدیم پیر و جوان. رسوای عالم میکنیم، شرمنده روی جهان. ای بی شرف، ای ناخلف، نامرد و خائن وطن. هیچگاه نبخشد تو را پیر و جوان و مرد و زن. بدخواه و بدکین آدمی، شرمنده دو عالمی. جایت نباشد در وطن، میمانی بی گور و کفن. مردمی مایان ساده نیست، دوغ را کنون پوف میکنن. بر روی بدخواه وطن توف میکنن، توف میکنن. خداوند زار و ذلیل گرداند دشمنان وطن را.